حالا حافظم بفهم اینم منیت شما با شیرازی هم
سامان خیلی آزادی عمل از تبریز داشت ایشون من میرم شد سلام رقیب بجاید
عباسه چکری ارادتا خوبه چه خبر؟ چیکار میکنی؟ خوشی اومدیم یه خورده بگردیم با رفیقا خوب شناختیم ها قرار نشد بابا شناختیم دیگه بابا بیشتر نیده آقا داری نشد اینجا کار میکنی؟ نه اومدم اینجا نگهبان به سلامتی چه خبر دیگه؟ سلامتی هیچ موقعی تو در درگیری از زنگ ما میزنن بیا اینجا اینجا قدید درگیری نیست چرا دیگه؟ ما داریم بحث واقعا؟ با کی؟ سه ملت سری بحثنی نره بیرون بره بخیر بذار راحت بشه اما چی کارشون؟ ما گیر میدن میان در مغازه کلن اینجا تحت خاطر هم یه آدم اجازه داری گذاشتن اینجا کسی نره خیلی هم عالی اینجور شده ما زمان نشد میبینم همینجا هستن چی لازم نداری اینجا والا فرات شم عزیزی چی لازم داشت ما داخل قربونه حالا همینجا هستم دوباره میام پیش میبینم شکرتم آفر باشی چای تو بچه هم که باید اومد اینجا برو پیداشون را Gracias.